خوب بخیر زیاد قیمتی است، هم به قیمتی است هم به کاری است. هم به قیمتی زیاده هم به کاری زیاده. این مواد خوراکا گرانه، تل گرانه، هر چیز که گران شده باز دویم که بارده را بسته خیلی گرانیه. خودی تو مشکلات برابره که بخی وضعیت مردم که یعنی سرمایه‌دارا بود که کلی شرکت داشت یالی در صفر رسیده. خب از مجبوری گذاره منی، اگر گذاره نکنه پاکستان برمونه ماجر نمیله، ایران که ماجر برمونه نمیله. درسته؟ مجبور اونمونجی مردم که گاو گوسفند داره اونجا خو دام داره نه، اما گاو گوسفند سودا نگذاره مونه. اونایی که زمین دارن زمین سودا نگذاره مونه. دیر ناکامی. اگه خو بخی ناکامی. کلاغا در فارسی بگیم از همون راه دیگه در واز میشه. خب فقط این کار کنه که اول ما طالبای کرام از علمای کرام یا خواهش دارم که کاری کنه که مردم غریب را سر کار کنه. هر کاری که مونه در یک پروژه در یک بند در یک طرف مردم سر کار کنه. خب حالا کسایی است که پیسه نان خود نداره، شو در نانوایی که مونی میخوای نان بیستنی یک در نان 100 نفر اونجا استاد از جهان است میگیره پیسه بده که ما نان بگیرم. او هم دیگه مردم چطور گزاره کنه؟ از این خاطر کنار کشیه که نه از 12 و بعد از صنف 6 و بعد دخترها رو نمیله در مکتب. خب فهمیده؟ از صنف 6 و بعد دخترها رو در مکتب نمیله دیگه. ولای جان درست نه که چیزه امیر بخشید بگیم که دولتی اما شمول نیه که کلگی با هم بیسازه. اینجا اگر یک نفر خواهی 10 نفر بدخواهی از همون خاطر اینجا مردم امارات اسلامی افغانستان نمیه که یک امنیت بیاره بخش مردمی جوانای مردم یک سر کار کنه اینا را که از غریبی ال مهاجر از ایران میا از پاکستان میا در روز چند هزار نفر میا نه چند هزار نفر میا اگر کار بخش از یا مهیا نکنه خب اینا دا گذشونه. آخر روز میرسه که آدم باید بخوره، آدم باید آدم بخوره. درسته؟